در سرزمین فارس پادشاهی بود به نام سندباد. ملک سندباد شاهینی دستآموز داشت که او را بسیار دوست داشت و از خود جدایش نمی کرد. به دستور ملک سندباد کاسه کوچکی از طلا ساخته و به گردن شاهین آویزان کرده بودند تا هر وقت تشنه‌اش شد از آن آب بخورد. روزی ملک سندباد همراه با وزیر و غلامهایش به شکارگاه رفت. او مثل همیشه شاهین را هم با خود برده بود. آهویی به دامشان افتاد. همراهان پادشاه دور آهو حلقه زدند، اما آهو دام را پاره کرد و خواست فرار کند. ملک سندباد فریاد زد: نگذارید فرار کند. اگر آهو از پیش روی کسی رد شود دستور قتل آن کس را می دهم. هنوز حرف پادشاه تمام نشده بود که آهو به طرف خود او خیز برداشت. از بالای سرش جست زد و پا به فرار گذاشت. غلامهای شاه به وزیر نگاه کردند و ساکت ماندند. وزیر آهسته در گوش پادشاه گفت: آهو از بالای سر شما فرار کرد. حالا باید چه بکنیم؟ ملک سندباد منظورش را فهمید. بر سر اسب پرید و فریاد کشید: به دنبال آهو می روم و تا او را نگیرم بر نمی گردم. این را گفت و با اسب به دنبال آهوی فراری تاخت. شاهین که بر شانه او نشسته بود بالهایش را باز کرد و تند و تیز پرواز کرد. خود را به آهو رساند و با منقار تیزش به چشمهای او زد. آهو کور شد و دیگر نتوانست فرار کند. ملک سندباد از راه رسید و آهو را گرفت و لاشه او را روی اسب انداخت. بعد هم زیر سایه درختی نشست تا خستگی را از تن بیرون کند. از شاخه بالایی درخت قطره قطره آبی بر زمین می چکید. ملک سندباد تشنه بود و از دیدن قطره‌های آب خوشحال شد. کاسه طلایی شاهین را از گردن او باز کرد و زیر قطره‌های آب گرفت. کاسه از آب پر شد. ملک آن را به طرف دهان برد تا بنوشد. ناگهان شاهین با بالهایش به کاسه زد و کاسه بر زمین افتاد و از آب خالی شد. ملک سندباد به شاهین نگاهی کرد و با مهربانی گفت: تو هم تشنه ای هان؟ پس کمی صبر کن تا آب را به تو بدهم. آن وقت دوباره کاسه را از قطره های آب پر کرد و آن را جلوی شاهین گرفت و گفت: اول تو بنوش. اما شاهین باز هم با بالهایش به کاسه زد و آب آن را بر زمین ریخت. ملک سندباد با خود گفت: حتما می‌خواهد اول به اسبم آب بدهم. آن وقت دوباره کاسه را از آب پر کرد و این بار جلوی اسب گذاشت. اما هنوز اسب تشنه لب به آب نرسانده بود که شاهین بالهایش را به کاسه زد و آب را بر زمین ریخت. این بار شاه خشمگین شد. رو به شاهین کرد و فریاد زد: پرنده لعنتی، نه خودت آب میخوری نه میگذاری که من و اسبم از آن بخوریم. بعد هم از شدت خشم و تشنگی شمشیرش را از غلاف بیرون کشید و به بالهای شاهین زد. پر و بال شاهین ریخت و غرق در خون شد. پرنده زخمی با چشمهایی که در آن درد و غم موج میزد به ملک سندباد نگاه کرد. بعد هم با سر به شاخه درخت اشاره کرد. ملک سندباد متوجه اشاره شاهین شد. سرش را بلند کرد و شاخه درخت را نگاه کرد. آن وقت چشمش به منظره‌ای عجیب و باور نکردنی افتاد. ماری بزرگ و ترسناک به شاخه درخت حلقه زده بود و از دهانش قطره قطره زهر به پای می چکید. ملک سندباد بهت زده به مار نگاه کرد. بعد فریادی از پشیمانی کشید و شاهین زخمی را در دست گرفت. بالهای خونالودش را بوسید و گفت: پرنده مهربان من، تو جان مرا نجات دادی و من با تو چه بد کردم؟
بعد شاهین را به سینه چسباند و سوار بر اسب شد و با سرعت به طرف قصر تاخت. او خسته و غمگین به قصر رسید. لاشه آهو را به آشپز تحویل داد و خود در حالی که شاهین را در بغل داشت به تخت نشست. شاهین نفسهای آخر را می کشید. ملک سندباد با غصه و پشیمانی به او نگاه می کرد. سرانجام شاهین آخرین نفس را کشید و در دستهای ملک جان داد. ملک سندباد ماند و یک عمر پشیمانی.